این نکته بسیار مهمی که در خداشناسی باید بهش توجه کنیم اینه که در طول تاریخ هزاران هزار خدای متفاوت معرفی و پرستیده شده. اگر نگیم هر فرد، حداقل هر گروه و دسته‌ای تعریفی که از خدا ارائه می‌کردند و خدایی که می‌پرستیدند با همدیگه متفاوت بوده و اصلا سر این خداها با هم نزاع داشتن، خداهای هم رو نفی می‌کردند. درسته که همه این خداها ریشه و مبناش یک اندیشه مشترک انسانی است که همه این رو به روشنی میفهمند که پدیده ها نیازمند عامل برتری از خودشون هستند و وابستن به یک عامل برتر. اما چون این عاملی که همه پدیده های هستی به او وابستند یک حقیقت بی انتهایی است که در ذهن هیچ انسانی جا نمیگیره و راهی برای دسترسی بهش نداره، هر کسی میاد تصورات خودش رو بر اساس چیزهایی که میشناسه اسمش رو خدا میگذاره، در حالی که خدا هیچ کدوم از اونها نیست. اصلا اون خدایی که چه با دست و کار انسان ساخته شه و چه اون خدایی که در ذهن و تصور انسان ها ساخته شه، این خدا نیست. او هم یک مخلوق، یک چیزی است که انسان او رو ایجاد کرده و یه موجودی است در کنار سایر موجودات و چون مثل دیگر موجوداته میشه در موردش یک شباهت هایی رو بیان کرد و همه اون خرافات و اندیشه های اشتباهی که در رابطه با خدا مطرح شده، مثلا اینکه برای او فرزند قائل شدن، اینکه او رو شبیه موجودات دیگه دونستن، برای او این نکته رو گفتن که مثلا در جسم و بدن یک کسی حلول کرده، اینکه مثلا خسته میشه، نمیدونم سرش شلوغ میشه و همه اون اندیشه هایی که شبیه موجوداتی است که ما میشناسیم، همش به این خاطره که اون خدای حقیقی شناخته نشده. یه خدایی زاییده ذهن هاست که به عنوان خدا مطرح میشه. شما اگر به دلایل منطقی و درست خداشناسی مراجعه کنید و دقت کنید، ببینید این دلایل بیشتر از این که بخواد یک موجودی رو به عنوان خالق و پدید آورنده هستی به ما معرفی کنه، بیشتر از او تأکیدش بر اینه که چون تمام این موجوداتی که ما میشناسیم و میتونیم بفهمیم اینها نیازمندن، محدودند، پس اینها وابسته به یک حقیقتی هستند که برای ما قابل شناخت نیست. یعنی در واقع دلایل خداشناسی بیشتر از این که اثبات یه موجودی در کنار دیگر موجودات باشه، نفی هر چیزی است که اسمش رو خدا بگذارند. هر مصداقی که شما برای خدا در نظر بگیری و بگی این خداست، دلایل خداشناسی میاد به ما میگه که نه، این نمیتونه خدا باشه، چون یه موجودی است شبیه موجودات دیگه یا یک مخلوقی است که زائیده ذهن انسانه. اگر ما به این نکته توجه کنیم، اون موقع راه بر تمام انحرافات و خرافاتی که در زمینه دین و خداشناسی هست بسته میشه.